با عرض سلام دوستان محترم و یا شاعران ارجمند، شعری دارم تحت عنوان خاننامه تا از این طریق خود را برای شما معرفی کرده باشم. این است خاننامه. من رضاخان ابن خان و ابن خان، من رضاخان ابن خان و ابن خان، هم سرشتی امپراتوری جهان. در کفی یک دست دارم آفتاب، دارم اندر دست دیگر ماهتاب. این منم نسلی نوی گرگ بزور، بعضی می گوید مغولم بعضی تور. گرگم آزاده و آزاده سریشت، خود همه سازم برایم سرنویشت. سخت‌تر از سنگ و پایا و صبور، بی نیاز از غیر و سرشار از غرور. هم نسب با شاه محمود غزنوی، هم نسب با شاه محمود غزنوی. وارثی گنج گران چون مثنوی، صوت سوز نای مولانا منم، صوت سوز نای مولانا منم. هر سکوت سرد را معنا منم، سرو سبز و نامدار خزنه ها، آنچنار آشکار غرچه ها. طرحریز و مغز شاهنامه منم، طرحریز و مغز شاهنامه منم. در جهان شرق علامه منم. این منم آنکی همی کوشیده است، کو عجم را آبرو بخشیده است. تا او را سازد مزین هر زمان، هر زمان از گنج زرین زبان. پس منم آنکه عجم را زنده کرد، کو چراغ شرق را تابنده کرد. پس منم آنکه عجم را زنده کرد، کو چراغ شرق را تابنده کرد. نه کسی کو سال 30 شاهانه زیست، بهر زر یک گل در این گلخانه کیشت. من هزاران گل به هر سو کاشتم، بیرقی خود باوری افراشتم. رستمم گوین حماسه آفرین، شاهکار جاده ابریشمین. شاهینم مستم کوهستان زاده ام، چشمم اندر قله ها بگشاده ام. بام دنیا لانه ناز من است، لانه ناز و پر از راز من است. بامیان گر آذرین و روشن است، از فروغ چشم نوربند من است. اهل دل آهنگری بودا منم، پیشتاز لشکری هنها منم. می چکد از نوک هر کلکم هنر، هر کجا از خویش میمانم هنر. آن محل تاج از اعجاز من است، تصویری اندیشه باز من است. خان غرچم هم تبار تیمورم، هم نواب و هم قطار بابورم. گه بغور و غزنه گه اندر هرات، میکشم گاهن سر از شط الفرات. از خراسان تا به آن سوی عراق، گفتنی ها دارم از وصل و فراق. نامیم نامی تر از شاهان روم، آشنا با منظری هر مرز و بوم. مغز میخواهد و عزمی آهنین، تا بگردی فاتحی دیوار چین. این منم آن آهنین مردی جسور، کی به عیاری از آن کردم عبور. پس برایتان بشارت میدهم، من بشارت از سعادت میدهم. کرده ام وحی الهی را وصول،
کرده ام وحی الهی را وصول، تا زمین را پاک سازم از فضول. کی همانا آسمان را یک خداست، کی همانا آسمان را یک خداست، وین زمین را خانه واحد رهنماست. با احترام و تشکر فراوان از توجه شما.